ترک کشور در دوره جنگ توسط کوه و دریا و جنگل‌ها. خدمات مرزبانی اوکراین از آغاز جنگ ده‌ها هزار مرد سن مناسب به خدمت را دستگیر کردند که با هدف فرار از سفربرکنی و یا موبیلیزاسیا قصد داشتند اوکراین را ترک کنند. وقتی مردم به خصوص در فصل زمستان و شرایط خیلی دشوار آب و هوا توسط بلندکوها غیر قانونی تلاش عبور مرز را میکنند، باعث به مرگ آنها می شود. اما با وجود جای داشتن این خطرها، استفاده کوه و جنگل و دریاها برای عبور مرز راه معمول ترین میماند. آنهایی که از خدمت حربی سرکشی میکنند برای رهبلدان محلی تا $2000 میدهند، اما باز هم کسی برایشان کفالت سفری به خطر را نمیدهد. وقتی به سرحد نزدیک شدند، راهبلد به همراهش میگوید که 1 کیلومتر دورتر پاسگاه مرزبانی است و او باید از میدان دویده گذرد. آن مرد راضی نمیشود و میگوید که او را میتوانم پرانم. راهبلد پاسخ داده است که بله، مرزبانان میپرانند، ولی به احتمال زیاد تیر به او نمیرسد، زیرا این مسئله با آنها موافقه شده است. و این مرد ناچار هم پول داده و هم جان خود را در خطر مانده از میدان دویده میگذرد، چون که او دیگر راهی نداشت. بعضی ها برای فرار از ارتش پوشیدن لباس زنانه و یا هنگام گذشتن از مرز پنهان شدن در باغچه ماشین را انتخاب کردند، اما از چشم مرزبانان دور نماندند، چون این حالتها اساساً در آغاز حمله وسیع مقیاس ثبت می شدند. ولی بعداً ساختکاری نمودن حجت‌های کمیسریت حربی روی کار آمد. برای مثال در اول سال جاری ماموران انتظامی یک گروه از پزشکان را بازداشت کردند که به فروش شهادتنامه‌ها مشغول بودند. شخصان 30 سال دعوت با پرداخت از 5 تا $10,000 با سندهای کاملا قانونی کشور را ترک می‌کردند. در مجموع بازداشت شده‌ها از این راه غیر قانونی به بیش از 30 نفر برای رفتن به خارج مساعدت کردند. حقوقشناس رامان لخاچوف میگوید با در نظر داشت آنکه بیشتری راه‌های غیر قانونی آشکار و جلوگیری می‌شود، اما طلبات میماند و نرخ نیز طرف بالا می‌رود. فعلا شبکه‌های اینترنتی از اعلان‌های مثل پیشنهاد حجت‌ها برای داخل شوی به دانشگاه‌های خارجی، همراهی معیوبان یا ازدواج قلبکی با مادر 3 فرزند خردسال پر شده است. مقامات انتظامی چنین پیشنهادها را در بازار سیاه فعالانه نظارت می‌برند. یک راه دیگر توسط نظام شلیخ است. آن به مردان سنی سربازی که کمک بشردوستانه یا دارو می‌برند امکان می‌دهد تا 60 روز از کشور خارج شوند. ما به طور واضح درک میکنیم که اگر شخص رضاکار و واقعا در این ساحه مشغول باشد و با جز تامهای قواهای مسلح اوکراین و دیگر واحدهای حربی کمک میکند، وی میتواند دقیق جواب دهد که دفعه گذشته با کدام مقصد رفته است یا با کدام هدف او حالا به خارجه میرود و برای محافظان اوکراین چی میآورد. اما به گفته حقوقشناسان هنوز هم افراد یافت می شوند که از چنین اجازتنامه‌ها سوء استفاده می کنند. تا به حال آمار دقیقی نیست که چند نفر توسط سیستم شلیخ رفتند و چند نفر آنها برگشتند. ما در عکسایی که در گوشه‌های مختلف جهان نشر می‌شوند، هموطنان سن سال دعوتی را می‌بینیم که حق به تأخیر انداختن خدمت را ندارند، ولی به هر راه به خارج رفتند. به قبل مرزبانان از آغاز حمله وسیع مقیاس بیش از 11,000 نفر را هنگام کوشش فرار از کشور طریق راه‌های غیرقانونی دستگیر کردند. زیاده از 4,000 نفر افراد سن دعوتی تلاش نمودند که با اسناد قلبکی از نظارت سرحدی گذرند. در همین حال جریمه برای عبور غیرقانونی مرز تا 8,500 گریون یا خود $230 را تشکیل می‌دهد. این قانونشکنی باید جزای جنایی داشته باشد. در این زمان تنها جوابگری مأموری است. فکر میکنم در این زمان برای دولت این کافی نیست. حالا معلوم نیست که چه تعداد از شهروندان اوکراین با راه‌های غیرقانونی کشور را ترک کردند، اما آنها با گذشتن 3 ماه از مهلت قانونشکنی مأموری بدون مشکلات میتوانند به وطن برگردند.